من دیروز توی چشمات شک و دیده بودم. اتفاقا شکم دیروز تموم شد. من دیروز حاله رو در کنار تو خندون دیدم پسر. تو میدونی من فکر میکردم که حاله فقط با حمزه میتونه بخنده. اوایل البته نمیخندید. در واقع اوایل غمگین بود. همیشه خدا گریه میکرد. خیلی زحمت کشیدم بخنده، ولی من از تو تعجب میکردم. راستش من و اون به ناچار ازدواج کردیم، اما